هر که شد محرم دل در حرم یار بماند. هر که شد محرم دل در حرم یار بماند. وان که این کار ندانست در انکار بماند. اگر از پرده برون شد دل من عیب مکن. شکر ایزد که نه در پرده پندار بماند. صوفیان واستدند از گرو می همه رخت. دلق ما بود که در خانه خمار بماند. محتسب شیخ شد و فسق خود از یاد ببرد. قصه ماست که در هر سر بازار بماند. هر می لعل کزان دست بلورین ستدیم. آب حسرت شد و در چشم گهربار بماند. جز دل من کز ازل تا به ابد عاشق رفت. جاودان کس نشنیدم که در کار بماند. گشت بیمار که چون چشم تو گردد نرگس. گشت بیمار که چون چشم تو گردد نرگس. شیوه تو نشدش حاصل و بیمار بماند. از صدای سخن عشق ندیدم خوشتر. از صدای سخن عشق ندیدم خوشتر. یادگاری که در این گنبد دوار بماند. داشتم دلقی و صد عیب مرا می پوشید. خرقه رهن می و مطرب شد و زنار بماند. بر جمال تو چنان صورت چین حیران شد. که حدیثش همه جا در در و دیوار بماند. به تماشاگه زلفش دل حافظ روزی. شد که باز آید و جاوید گرفتار بماند. شد که باز آید و جاوید گرفتار بماند. مرا مهر سیه چشمان ز سر بیرون نخواهد شد. مرا مهر سیه چشمان ز سر بیرون نخواهد شد. قضای آسمان است این و دیگرگون نخواهد شد. رقیب آزارها فرمود و جای آشتی نگذاشت. مگر آه سحرخیزان سوی گردون نخواهد شد. مرا روز ازل کاری به جز رندی نفرمودند. هر آن قسمت که آنجا رفت از آن افزون نخواهد شد. خدا را محتسب ما را به فریاد دف و نی بخش. که ساز شرع از این افسانه بی قانون نخواهد شد. مجال من همین باشد که پنهان عشق او ورزم. مجال من همین باشد که پنهان عشق او ورزم. کنار و بوس و آغوشش چه گویم چون نخواهد شد. شراب لعل و جای امن و یار مهربان ساقی. دلا کی به شود کارت اگر اکنون نخواهد شد. مشوی ای دیده نقش غم ز لوح سینه حافظ. مشوی ای دیده نقش غم ز لوح سینه حافظ. که زخم تیغ دلدار است و رنگ خون نخواهد شد. که زخم تیغ دلدار است و رنگ خون نخواهد شد. مرا مهر سیه چشمان ز سر بیرون نخواهد شد.
دل می رود ز دستم، صاحب دلان خدا را دردا که راز پنهان خواهد شد آشکارا. کشتی شکستگانیم ای باد شرطه برخیز، باشد که باز بینم دیدار آشنا را. 10 روز مهر گردون افسانه است و افسون، نیکی به جای یاران فرصت شمار یارا. در حلقه گل و مل خوش خواند دوش بلبل، هات الصبوح حوا یا ایها السکارا. ای صاحب کرامت شکرانه سلامت، روزی تفقدی کن درویش بی نوا را. آسایش 2 گیتی تفسیر این 2 حرف است، با دوستان مروت با دشمنان مدارا. آسایش 2 گیتی تفسیر این 2 حرف است، با دوستان مروت با دشمنان مدارا. در کوی نیکنامی ما را گذر ندادند، گر تو نمی پسندی تغییر کن قضا را. آن تلخ وش که صوفی ام الخبائثش خواند، اشهی لنا و احلی من قبلة عذارا. هنگام تنگدستی در عیش کوش و مستی، کاین کیمیای هستی قارون کند گدا را. سرکش مشو که چون شمع از غیرتت بسوزد، دلبر که در کف او موم است سنگ خارا. آیینه سکندر جام می است بنگر، تا بر تو عرضه دارد احوال ملک دارا. خوبان پارسی گو بخشندگان عمرند، ساقی بده بشارت رندان پارسا را. خوبان پارسی گو بخشندگان عمرند، ساقی بده بشارت رندان پارسا را. حافظ به خود نپوشید این خرقه می آلود، ای شیخ پاکدامن معذور دار ما را. روز هجران و شب فرقت یار آخر شد، زدم این فال و گذشت اختر و کار آخر شد. آن همه ناز و تنعم که خزان می فرمود، عاقبت در قدم باد بهار آخر شد. شکر ایزد که به اقبال کله گوشه گل، نخوت باد دی و شوکت خار آخر شد. صبح امید که بد معتکف پرده غیب، گو برون آی که کار شب تار آخر شد. آن پریشانی شب‌های دراز و غم دل، همه در سایه گیسوی نگار آخر شد. باورم نیست ز بدعهدی ایام هنوز، قصه غصه که در دولت یار آخر شد. ساقیا لطف نمودی قدحت پر می باد، که به تدبیر تو تشویش خمار آخر شد.
در شمار ارچه نیاورد کسی حافظ را، شکر کان محنت بی حد و شمار آخر شد. روز هجران و شب فرقت یار آخر شد. زدم این فال و گذشت اختر و کار آخر شد. امیدوارم که گرد غم رو از دلتون زدوده باشیم. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و برای آگاهی از ویدیوهای بعدی علامت زنگوله رو فشار بدید.